همونجور که مشاهده فرمودید در واقع روندها جهت‌هایی در بازار بودن، گرایش‌ها در واقع روندهایی رو در بازار ایجاد می‌کردند که جهت قیمت رو به ما مشخص کنند. ولی چند تا پارامتر هست که قبل از اون باید خدمتتون عرض بکنم. مهمترین قیمت در بازار قیمت جاری است. قیمت جاری یا current price در واقع قیمتی هست که آخرین لحظه و نزدیکترین قیمت به ماست. این مهمترین قیمته. اینجا است که یه سری تعاریف به وجود میاد که مطابق اون ما خطوطی رو رسم میکنیم و بر اساس اون تحلیل هامون انجام میدیم. خطوط در واقع مقاومت که به دو گروه خطوط مقاومت یا resistance و خطوط پشتیبان یا ساپورت تقسیم میشن. طبق تعریف هر خطی که بالای قیمت جاری باشد یا current price خط رزیستنس یا مقاومت بالا نامیده میشه و هر خطی که زیر قیمت جاری باشه قیمت به اصطلاح خطوط پشتیبان یا ساپورت نامیده میشه. بنابر تعریف خطوط رزیستنس و خطوط ساپورت محل‌هایی برای فروش و خرید هستند. کف‌های بازار یا نقاطی از بازار که خرید روی اونها انجام میشه رو با ساپورت مشخص و نقاطی که روی اونها مقاومت بالا شکل گرفته و سقف بازار هست فروش انجام میشه. ولی مطابق تعریف ما به صورت نامحدود داره خطوط ساپورت و رزیستنس هستیم و روی اونها خرید و فروش انجام دادن نگاه بکنید یه مقدار مشکل یا ناممکن به نظر میرسه. اینجا هستش که ما بهترین خطوط ساپورت و رزیستنس رو تعریف می‌کنیم و مطابق اونها این کار انجام میدیم. در واقع بهترین خطوط ساپورت و رزیستنس خطوطی هستن که اولا اکسترموم باشن، یعنی در نقاط ماکسیموم و نقاط مینیموم در اون دوره زمانی مشخصی که ما کار میکنیم باشند و همچنین نقاط عطف جاهایی که قیمت تغییر مسیر نمیده ولی تغییر حالتی خواهد داشت این بهترین خطوط هستند و بیشترین تماس یا تاچ رو با بازار داشته باشن. ماکسیموم ممکنه یه نقطه باشه یا مینیموم ممکنه یه نقطه باشه ولی هنر ماست که بین اینها بهینه ترین رو انتخاب بکنیم، یعنی اینکه نقاطی رو پیدا کنیم که بیشترین تاچ رو در بالاترین سطح و کمترین تاچ رو در پایین ترین سطح داشته باشن. اینجا هستش که نقاط پاساپورت و رزیستنس بهینه‌ای رو به دست میاریم که رو اونها میشه خرید یا فروش انجام داد. خطوط دیگری ما داریم در بازار. این خطوط ترند هستند، یعنی اینکه در بازارهای بالا رو نشون دهنده ضریب زاویه‌شون مثبت و در بازار پایین رو ضریب زاویه‌شون منفی هست، ولی باز هم طبق تعریف بهترین ساپورت رو در بازار بالا رو ترند لاین و بهترین رزیستنس رو در بازار پایین رو مجددا ترند لاین میگن که حالا میتواند آپ ترند گرایش بالا رو و داون ترند گرایش پایین رو باشه. مهمترین بخشی که ما بهش باید بپردازیم انواع خطوط ساپورت و رزیستنس است. شما در بازار دو حالت خطوط دارید که خطوط عمودی هستند که زمان ثابت رو نشون میدن و خطوط افقی که پرایس ثابت یا قیمت ثابت رو نشون میدن. خطوط افقی ثابت بعداً خواهیم فهمید که طبق تعریف بیشترین معمول بهترینشون بیشترین سفارشات خرید یا فروش رو اونها گذاشته شده و خطوط عمودی یا زمان ثابت نشون دهنده معمولاً شوکایی هستن که داخل بازار به وجود میاد و گپ رو گاهن مشخص میکنن که اونا رو هم خدمتتون توضیح میدم. از ترکیب این دو خط ما خطای مورب رو داریم. در واقع خط مورب خطی است ساپورت حالا یا رزیستنس اگر زیر یا بالای قیمت جاری باشه.
خطوطی هستند که هم زمان و هم قیمت رو توامان دارن. یعنی با کشیدن خطوط درست مقاومت به صورت مورب شما میتونید پیش بینی کنید که قیمت در چه زمانی به کجا میرسه. خارق‌العاده است که بدونیم قیمت در چه زمانی به کجا میرسه. اینجا هستش که ما تجارت خودمون رو میتونیم برنامه‌ریزی کنیم و مطابق اون عملیات رو انجام بدیم. بهترین مواردی رو که میشه خطوط ساپورت و رزिस्टنس رو کشید تو مقابل نرم افزار خدمتتون نشون میدم. همونجور که خدمتتون عرض کردم ساپورت ها و رزिस्टنس ها رو خدمتتون اینجا معرفی میکنم. طرز کشیدن ترند لاین رو نشونتون میدم و طرز کشیدن کانال ها رو. همونجوری که میدونید کانال ها هم در واقع بخشی از مسیر قیمتی هستند. قیمت ها داخل کانال مسیرها و جاده هایی برای خودشون دارن که داخل اونها حرکت میکنن و دارای سقف و کف هستن. اونها رو بهشون میگن کانال. ما چنانچه یک ترند لاین رو خوب بکشیم کانال ما به ازای اون رو هم خیلی راحت میتونیم تشخیص بدیم و بکشیم. عرض کردم خدمتون هر خطی که در صفحه تصویر وجود داره تو این سه ناحیه‌ای که میبینید در این بالا انواع خطوط عمودی خطوط عمودی، خطوط افقی و خطوط مورب رو ما میتونیم چیکار بکنیم؟ روی صفحه تصویر داشته باشیم. حال طبق تعریفمون هر خطی که بالای قیمت جاری، یعنی در این نقطه قیمت جاری رو شما مشاهده می‌فرمایید، در واقع این نقطه هست، این قیمت جاری است، یعنی آخرین قیمته. هر خطی که بالای قیمت جاری باشه به اون رزिस्टنس یا مقاومت و هر خطی که پایین قیمت جاری باشه به اون ساپورت میگن. خطوط مورب چنانچه از بالای قیمت جاری بگذرن به اونها رزिस्टنس و چنانچه از زیر قیمت جاری بگذرن به اونها ساپورت میگن. بسیار خوب. عرض کردم خدمتتون که بهترین ساپورت و بهترین رزिस्टنس در واقع ساپورت و رزिस्टنس هایی هستن که اولا اکسترموم باشن، ثانیاً بیشترین تاچ ممکنه رو داشته باشن. مثالی بزنم خدمتتون، اگر من این خط رو توی این نقطه که مینیمم هست بگذارم میبینید که دو تا تاچ داره در گذشته. این خط در آینده هم باید در واقع تاچ خودش رو داشته باشه. نگاه کنید قیمت چقدر قشنگ اومده تاچ کرده و ازش تبعیت کرده. همین حالت رو ما برای خطوط بالا و پایین هم داریم. یعنی اگر من نقطه ای رو به صورت نقطه ماکسیموم انتخاب بکنم تو این نقطه ولی بیشترین تاچ هم داشته باشه، یعنی مقدار هنر هم باید به خرج بدم که هم بیشترین تاچ رو داشته باشه هم بالاترین نقطه باشه. نگاه کنید تو این نقطه تماس داشته و این نقطه تماس داشته. از خطوط ساپورت و رزिस्टنس خاصیتشون اینه که ساپورت ها میتوانند به رزिस्टنس و رزिस्टنس به ساپورت تبدیل بشه، ولی شرط و شروط خودش رو داره و یکی از اون شروط این هستش که ساپورت ها و رزिस्टنس ها بشکنند. چنانچه بشکنند که تعریفش رو در آینده خدمتتون خواهم گفت. یک ساپورت تبدیل به رزिस्टنس میشه و بای به سل. اونجا هست که همون پیشبینی که من اوایل خدمتتون عرض کردم رو خدمتتون خواهیم داشت و اینکه بازار اگر جهتش عوض شه من میتونم سریعاً پوزیشن بایم رو به پوزیشن در واقع سل عوض بکنم و این اون مورد است. در باقی موارد شما بایتون بای و سلتون سل هست. الان من میتونم چندین مورد دیگه از ساپورت و رزिस्टنس بکشم. نمونهش این خط هست که نگاه بکنید باز مجددا چه در گذشته چه در آینده ازش تبعیت شده که همین موارد رو هم باز برای آینده خواهیم داشت. خطوط مورب هم به همین صورت هستن. اگه من دو تا نقطه رو بگیرم به هم وصل بکنم شما با ساپورت ها و رزिस्टنس هایی رو میبینید، دو تا نقطه که خانه های بعد هم برای در واقع انجام عملیات خرید و فروش برای ما حائز اهمیت هستند. بسیار خب، من این خطوط رو پاک میکنم.
میخوام یه ترند لاین بکشم. اگر یک بازار بالا رو باشد، ترند لاین در این مقطع در واقع بهترین ساپورتیه که در این بازار بالا رو میتونم بکشم. یعنی با داشتن این دو نقطه من میتونم یک ترند لاین بکشم که شما میبینید تبعیت قیمت رو در مراحل بعد، یعنی همیشه قیمت بالای ساپورت یا ترند لاین ما قرار داره و همیشه روی ترند لاین که ما برخورد میکنیم ما باید بای بکنیم و چنانچه پایین رو باشه نگاه بفرمایید. اگر دو نقطه رو بکشیم، نقاط سوم و چهارم هم باز مجددا تبعیت کردن تا زمانی که خط بشکنه و یک ساپورت تبدیل به یک رزिस्टنس بشه. بسیار خوب. ما برای کشیدن کانال عرض کردم خدمتتون که کانال ها هم در واقع بخشی از مسیر حرکتی قیمت هستن که در واقع سقف قیمت رو در بازار بالا رو و کف قیمت رو در بازار پایین رو نشون میدن. برای کشیدن یک چنل یا کانال شما کافی است که خطی رو موازی ترند لاین بردارید و بر روی بالاترین نقطه از اون ترند تو اون مسیر قرار بدید.